گلکسی واچ 5 پرو پرچمدار نسل پنجم ساعت‌های هوشمند سامسونگ و به نوعی جانشین مدل کلاسیک گلکسی واچ 4 محسوب میشه. سامسونگ واسه اولین بار با حذف قاب مکانیکی چرخان تصمیم گرفته که فعلا تولید مدل‌های کلاسیک رو کنار بذاره و تمرکزش رو روی دوام بیشتر ساعت برای فعالیت‌های طولانی مدت تو محیط‌های بیرونی بذاره. برای همین تغییرات این ساعت نسبت به نسل‌های قبلی خودش بیشتر تو زمینه کیفیت ساخت و باتری خلاصه میشه. البته بهبودهای دیگه‌ای هم داشته. بریم ببینیم که تو گلکسی واچ 5 پرو چه اتفاقاتی افتاده و بیشتر در مورد تغییراتش صحبت بکنیم. گلکسی واچ 5 پرو شباهت زیادی به گلکسی واچ 4 کلاسیک داره، اما الان دیگه از اون حاشیه چرخان که یه ظاهر کلاسیک تو به ساعت میداد خب خبری نیست. عوضش سامسونگ برای محافظت بیشتر از نمایشگر لبه ها رو برآمده تر از سطح نمایشگر طراحی کرده. پس اینطوری اگه ساعت روی سطح صاف بخواد بیفته احتمالش کمتره که شیشش آسیب ببینه. گلکسی واچ 5 پرو یکم ضخیم‌تر از واچ 4 کلاسیک به نظر میاد که این بیشتر به خاطر یک دست شدن بدنه و استفاده از باتری بزرگتره. جالبه بهتون بگم که سامسونگ این تیکه مربوط به حسگرا رو تو اندازه‌گیری ضخامت در نظر نمیگیره و میگه واچ 5 پرو تازه 0.5 میلیمتر هم باریک‌تر از واچ 4 کلاسیکه. سمت راست دکمه‌های هوم و دکمه بک رو می‌بینیم که یه خورده بزرگتر شدن و میشه شخصی‌سازیشون هم کرد. یکی دیگه از تفاوت‌های واچ 5 پرو با واچ 4 کلاسیک هم اینه که در واقع مربوط میشه به پشت ساعت، جایی که یه حسگر اینفرارد اضافه شده تا ساعت بتونه دمای پوست رو اندازه بگیره. سامسونگ به جای فولاد ضد زنگ و آلومینیوم بدنه واچ 5 پرو رو از تیتانیوم ساخته. این فلزم نسبت به فلزات دیگه سبک‌تره، هم مقاومت بیشتری داره. اینجوری خیالتون نسبتاً راحته که بدنه ساعت با ضربات ساده خش نمیفته یا دفورمه نمیشه. واچ 5 پرو با اینکه باتری بزرگتری هم داره اما نسبت به مدل 46 میلیمتری واچ 4 کلاسیک 5.5 گرم سبک‌تره. اگه این ویدیو رو از یوتیوب می‌بینید لطفاً اون دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو بزنید تا اولین نفری باشید که از ویدیوهای جدیدمون با خبر میشه. اگه هم از آپارات تماشا می‌کنید لطفاً از ما حمایت و کانالمون رو دنبال بکنید. دمتون گرم. بچه‌ها گلکسی واچ 5 پرو رو میشه فقط با سایز 45 میلیمتری خرید. رنگش رو میشه از بین نقره‌ای یا مشکی انتخاب کرد. ابعاد ساعت جوری که شاید برای آدم‌های با مچ کوچیک خب خیلی مناسب نباشه. یه تغییر بزرگ دیگه هم تو گلکسی واچ های امسال اینه که سامسونگ برای محافظت از صفحه نمایش به جای گوریلا گلس از پوشش سافایر کریستال یا همون یاقوت کبود استفاده کرده و به ادعای خودش تا 60% در برابر خراشیدگی سخت‌تره. گلکسی واچ 5 پرو به لطف گواهی IP68 و 5ATN در برابر نفوذ آب و گرد و غبار مقاومه و زیر آب تا فشار 5 اتمسفر معادل عمق 50 متر میتونه به مدت 10 دقیقه دووم بیاره. این ساعت به صورت پیشفرض با یه بند سیلیکونی به اسم دیباکل سپورت ارائه میشه که کیفیت خیلی خوبی داره و در طولانی مدت باعث عرق کردن دست نمیشه، اما طرز بسته شدنش نسبت به بندهای قبلی فرق کرده و به جای سگک سوزنی از یه قفل مغناطیسی استفاده شده. یه گیره هم دقیقاً پشت ساعت، در واقع این پشت این قفل وجود داره که با باز کردن و حرکت دادن بند میتونید تنظیم کنید که ساعت تو دستتون چقدر کیپ باشه. بریم سر وقت صفحه نمایش. صفحه نمایش واچ 5 پرو 1.36 اینچ اولده، وضوح 450x450 پیکسل و نرخ نوسازی 60 هرتزی داره. این یکی از بهترین پنل‌ها تو دنیای ساعت‌های هوشمند به حساب میاد. بعد بهتون بگم کنتراست، شفافیت، خانه‌ای صفحه واقعا عالیه، جوری که میتونید مدت‌ها بین منوها و واچ فیس‌هاش گشت بزنید. صفحه نمایش واچ 5 پرو زیر نور خورشید هم خانه‌ای خیلی خوبی داره. واچ 5 پرو از همون تراشه دو هسته‌ای اگزینوس W920 استفاده می‌کنه که پارسال با واچ 4 تجربهش کردیم. با اینکه پردازنده تغییری نکرده اما تو استفاده روزمره کم نمیاره و انتظاراتتون رو برآورده می‌کنه. البته ممکنه یه وقتایی مثلا موقعی که دارید برنامه نصب می‌کنید یا خیلی سریع با ساعت کار می‌کنید یه ذره کندی و تأخیر احساس بکنید، ولی در بیشتر مواقع عملکردش کاملا رضایت بخشه.
ظرفیت حافظه ذخیره سازی و رم هم تو گلکسی واچ 5 پرو مثل قبل 16 و 1.5 گیگابایتیه. البته شما فقط 7.5 گیگابایتش رو در اختیار دارید. یه ارتقای بزرگ دیگه گلکسی واچ 5 پرو تو زمینه باتری و شارژ دهیه. سامسونگ از یه باتری 590 میلی آمپر ساعتی تو این ساعت استفاده کرده که 63% بیشتر از گلکسی واچ 4 کلاسیک و بیشتر از دو برابر نسخه معمولی گلکسی واچ 5. سامسونگ میگه که این باتری تا 80 ساعت استفاده ترکیبی دووم میاره. با این حال تو تستای ما با 3 ساعت استفاده مداوم از ساعت در روز و استفاده از حالتهای ورزشی مختلف حدود 60 ساعت دووم آورد. این تست در حالی انجام شد که ساعت در طول شبم به مچ بسته شده و ردیابی خواب انجام میشد و همینطور اجزای ارتباطی مثل وایفای بلوتوث روشن بودن. با این حال بازم این نتیجه ناامیدکننده ای نیست و بهبود چشمگیری رو نسبت به نسل قبل نشون میده. میشه گفت اگه فعالیت خاصی توی روز با استفاده از ساعتتون انجام ندید و استفادهتون به چک کردن نوتیفیکیشن و پاسخ به پیام‌ها خلاصه بشه، شاید عمر باتری به عددی که سامسونگ اعلام کرده نزدیک بشه. برای شارژ ساعت هم یه شارژر 10 واته بی سیم داخل جعبه وجود داره که به صورت مغناطیسی به پشت ساعت میچسبه و اون سمتش هم یه خروجی تایپ سی داره. ما با استفاده از آداپتور 25 واتی سامسونگ تونستیم ظرف 1 ساعت و 40 دقیقه ساعت رو کامل شارژ بکنیم. از 5% تا 5%ش هم فقط 25 دقیقه طول میکشه. گلکسی واچ 5 پرو به صورت پیشفرض نسخه 3.5 سیستم عامل وروس رو اجرا میکنه که سامسونگ پوسته وانیوی خودش رو هم روش پیاده کرده تا اینجوری ظاهر هماهنگتری با اکوسیستم گلکسی پیدا بکنه. همینطور کیبورد هم الان از چینش QWERTY پشتیبانی میکنه که برای صفحه بزرگ این ساعت مناسب تر از چینش T9ه که تایپ کردن باش واقعا سخت تره. توی گلکسی واچ 5 از یه سنسور 3:1 به اسم بایو اکتیو استفاده شده که میتونه ضربان قلب، ترکیب بدن و ECG رو اندازه بگیره که دقت بالایی هم داره. تو بخش تناسب اندام هم این ساعت بیش از 90 حالت ورزشی مختلف پشتیبانی میکنه و یه سری فعالیت ها مثل پیاده روی و شنا رو هم خودش تشخیص میده و به طور خودکار ثبتشون میکنه. راستی برای گلکسی واچ 5 پرو دو تا قابلیت جدید به صورت اختصاصی ارائه شده. یکی از اونها یه ویجت جدید به اسم روته که به شما اجازه میده فایل های مسیریابی با فرمت GPX رو وارد بکنید و جهتیابی رو باهاشون انجام بدید و یکی دیگه هم قابلیت ترک بک که به صورت خودکار مسیری که طی یک فعالیت طی کردید رو ذخیره میکنه تا موقع برگشت و جایی که احتمال گم شدن هست ازش استفاده بکنید که به نظرم میتونه خیلی مفید باشه. متاسفانه گلکسی واچ 5 پرو با iOS سازگاری نداره، واسه همینم با گوشه آیفون پیر نمیشه. این ساعت با گوشی‌های گلکسی اصطلاحاً خیلی جوره که البته خب منطقی هم هست دیگه، چون هر کدوم از کمپانی‌ها دارن سعی می‌کنن اکوسیستم اختصاصی خودشونو به وجود بیارن و اگه گوشی سامسونگ رو دارین بعدتون میگم که خیالتون راحته که میتونین حد اکثر امکانات این ساعت رو استفاده بکنین و از بهترین تجربه کاربریش در واقع لذت ببرین. حذف حاشیه چرخشی گلکسی واچ 4 کلاسیک شاید برای خیلی‌ها مثل من ناخوشایند بشه، اما سامسونگ با تولید واچ 5 پرو به نوعی داره تلاش میکنه وارد چرخه رقابت با ساعت‌های هوشمند حرفه‌ای مثل گارمین بشه. چند وقت پیشم اپل با معرفی واچ اولترا نشون داد که برای این رده دندون تیز کرده. مشخصاً رقابت بین این دو تا برند در آینده خیلی داغ‌تر میشه. اگه از این دسته افرادی هستین که عمر و دوام باتری براتون خیلی اهمیت داره و با اندازه نسبتاً بزرگ این ساعت هم مشکلی ندارین، گلکسی واچ 5 پرو رو به شما پیشنهاد می‌کنم. دمتون گرم که تا آخر ویدیوی بررسی گلکسی واچ 5 پرو همراه زومیت بودین. دوست دارم که شما نظرتون در مورد این ساعت هوشمند حدوداً 11-12 تومانی داخل کامنت ها بنویسید. صحبت دیگه ای نمیمونه. خیلی مراقب خودتون باشید. خیلی مخلصیم.